قطعاً خیلیاتون فیلم سینمایی تیکن رو دیدید. داستان پدری که دخترش رو میدزدن و خودش با مهارت‌هایی که داره میره تا دخترش رو نجات بده و پرونده امروز چیزی شبیه به فیلم تیکنه. اما اشتباه نکنید، فیلم تیکن رو از روی این داستان نساختن، چون تاریخ اکران تیکن سال 2008 بود و پرونده امروز توی سال 2024 در جریانه. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و ترو کرایم علاقه دارید، میتونید همین الان کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنار رو هم بزنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. اوکی گایز، نمیخوام اصلا جو بدم، ولی پرونده امروز واقعا پرونده عجیبیه. انگار داریم نسخه واقعی فیلم تیکن رو میبینیم. همون دیالوگ معروف I will find you and I will kill you. دقیقاً همون وایب. فکر میکنم واقعا کسی نیست که فیلم تیکن رو ندیده باشه، مخصوصا وقتی شما فن ترو کرایم هستید. امکان نداره همچین فیلمی از زیر دستتون در رفته باشه. دیگه حداقل یکش رو دیدید. اما اگر به هر دلیل این فیلم رو ندیدید، بعد از تموم شدن این پرونده برید و تماشاش کنید، چون چیزی که امروز میخوام براتون تعریف کنم مو به مو همون فیلمه، با این تفاوت که هیچ نویسنده‌ای ننوشتتش، هیچ بازیگری نداره و کاملا از دل واقعیت اومده بیرون. با یه دختر 14 ساله آشناشیم به اسم امیری جرواسی که ما اما تا انتها صداش میکنیم. اما موهای بلند و قهوه‌ای و پرپشتی داشت، چشمهای درشت داشت و قهوه‌ای و از این کلاً صورتهایی داشت که آدمو میخکوب میکرد. متاسفانه اطلاعات خیلی کمی از گذشته اما داریم. فقط میدونیم توی نیویورک زندگی میکرد. هم مادرش و هم پدرش هر دو توی زندگی اما حضور داشتن، گرچه از هم جدا شده بودن. از مادرش ملیسا هم جزئیات زیادی نداریم و خیلی راجبش نمیدونیم، چون اطلاعات زیادی اصلا درج نشده بود. چرا من سختش میکنم؟ بیرون نیومده بود. ولی از پدرش فرانک قرار زیاد بدونیم. فرانک حضانت قانونی اما رو به عهده داشته. پدرش بعد از جدایی از ملیسا یک ازدواج دیگه ای داشته و اما با پدرش و همسر پدرش خانومی به نام الیسن زندگی میکرد. اما اینو هم باید بدونین که اما یک تینیجر خیلی آروم و بی دردسر نبود. نه اینکه ما بخوایم جاجش کنیم، اصلاً. من فقط دارم واژه‌ای که خود پدرش توی یک ویدیو استفاده کرده بود رو بهتون میگم. میگه که اما خیلی ترابل تینیجر بود، به اصطلاح همون دختر دردسرساز. از همون بچگی زخمایی رو به دوش میکشید اما، زخمایی که هیچ وقت به وضوح گفته نشدن. ما نمیدونیم دقیقاً چه مشکلاتی داشت، ولی خب اثر این زخم‌ها کاملا معلوم بود. این زخم‌ها اونقدر عمیق بودن که خیلی زود باعث شد پاش به دنیای دراگز باز شه و گرفتار اعتیاد شد و به قدری توی دراگز غرق شد که دستگیرش کردن و دادگاه بعد از اینکه آزاد شد، دادگاه براش تعیین کرد که باید از این پابند نظارتی‌ها داشته باشه. و این که یک دختر 14 ساله به چنین مرحله‌ای برسه، خب خودش گویای خیلی چیزاست. گویای اینه که احتمال خیلی زیاد از نظر منتالی واقعا به هم ریخته بود. باز دوباره این که دادگاه به چه دلیلی همچین حکمی رو داد و گفت تو باید پابند نظارتی داشته باشی، خب مشخص نیست. واقعا اطلاعات عمومی درباره این بخش وجود نداشت. اما اون چیزی که ما ازش مطمئنیم اینه که اما حالش خوب نبود. با این وجود اطرافیانش باور داشتن که اما داره کم کم حالش بهتر میشه. سال 2024 انگار براش یک حالت مسیر تازه بود. داشت کم کم خودش رو پیدا می کرد. مدتی بود که رو آورده بود به گذروندن وقتش با اسب‌ها. بهشون میرسید، ازشون مراقبت می کرد. کلاً کنار اسب‌ها آروم بود. خیلی‌ها میگن ایکوان تراپی یکی از تأثیرگذارترین روش‌های آروم کردن ذهنه. اما هم انگار با همین حیوونا ارتباطهای بسیار خاصی تونسته بود برقرار کنه، در واقع با اسب‌ها. انگار خودش برای خودش داشت یک مدل تراپی انجام میداد. ما بریم به روز 9 دیسمبر.
یک روز معمولی چند روز مونده به کریسمس و همه آدم‌ها از جمله خانواده اما توی حال و هوای تعطیلاتن. هوا بارونیه، از اون بارون‌هایی که آدمو میکشونه سمت پتو و یه وایب کوزی و هات چاکلت یا حالا کافی. و شب که شد خانواده فرانک داشتن کم کم برای داشتن یک شب آروم و شب همیشگی آماده میشدن. اون شب اما و پدرش فرانک داشتن درباره یه چیز خیلی معمولی حرف میزدن، اینکه شام چی بخورن و از همون مکالمه‌های سیمپل و بی اهمیتی که آدم انتظار هیچ اتفاق خاصی رو بعدش نداره. تا اینکه حدودای ساعت 5-6 عصر اما به استپمادرش الیسن گفت من یه لحظه میرم بیرون، یه چیزی باید از توی ماشین بردارم و زود برمیگردم. Just it. اما نه عجله‌ای توی صداش داشت، نه چیزی مشکوک بود، نه گفتگوش عجیب و غریب بود. رفت که از توی ماشین یک چیزی برداره و دیگه برنگشت. برخلاف خیلی از پرونده ها که خانواده شخص مفقودی ساعتها وای میسن و بعد متوجه میشن که مثلا اون شخص توی خونه حضور نداره، خانواده اما بلا فاصله دچار وحشت شدن، بلا فاصله فهمیدن که اما نیست. یکی از ساده ترین دلایلش این بود که خودش به الیسن گفته بود من میرم یه چیزی از ماشین بردارم و سریع میام، یعنی یه پروسه‌ای که باید 1-2 دقیقه طول بکشه. الیسن خیلی سریع احساس کرد که یه چیزی درست نیست. با توجه به گذشته‌ای هم که اما داشت، خب واکنشش به نبود اما یه چیز واقعا طبیعی بود. و وقتی ما از گذشته اما صحبت میکنیم منظورمون فقط اون موضوع اعتیادش نیست. مسئله این بود که اما یک بار قبلا هم به نوعی خونه رو ترک کرده بود، فرار کرده بود. البته اون سری خیلی طول نکشید و سریع برگشت، یعنی جوری که حتی خانواده‌اش وقت نکردن که مفقودیش رو گزارش بدن. بیشتر شبیه یک اتفاق، یک ترس ناگهانی بود که زود تموم شد. اما این بار فرانک و الیسن خوب میدونستن که نبود اما با سری پیش فرق داره. حالا دلایلش رو بهتون میگم. اول از همه این که گوشیش هنوز توی خونه بود و تو بی آنست کدوم نوجوانی بدون گوشیش از خونه بیرون میزنه؟ مخصوصا اما یک وابستگی خیلی شدیدی به گوشیش داشت. از اون طرف بقیه وسایلش هم سر جاش بودن. هیچ کیفی نبرده بود، هیچ لباس شخصی بر نداشته بود، هیچی با خودش جمع نکرده بود. خب اگر یک دختر نوجوانی بخواد از خونه فرار کنه دیگه 2 آیتم برمی‌داره از تو اتاقش. و این دقیقاً همون چیزیه که پلیس توی کیس های فرار بررسی میکنه. میان و میپرسن آیا بچه‌تون وسیله‌ای با خودش برده یا نه؟ اما نه تنها هیچی با خودش نبرده بود، بلکه حتی کفش‌هاش رو هم پاش نکرده بود. و ما گفتیم عقب‌تر چی؟ گفتیم نزدیک کریسمسه، یعنی توی ماه دیسمبر هستیم و هوا بسیار سرد، نیویورک سرد، بارونیه و توی اون سرما و بارون اما نمیتونه با مثلا حالا پای برهنه یا یه دمپایی چیزی بره بیرون. هیچ چیزی توی مفقودی اما جور در نمی اومد و هیچ کس نمیتونست باور کنه که اما خودش با پای خودش از در خونه رفته بیرون. خب به سرعت پلیس رو خبر کردن. همه چی از اونجایی عجیب تر شد که پلیس وارد ماجرا شد، چون هر چی که بیشتر بررسی میکردن رد فلگز بیشتری پیدا میشد، در حدی که کل ماجرا به سرعت رنگ ترس و نگرانی گرفت. اولین و بزرگترین مشکل این بود که هیچ راهی برای پیدا کردن موقعیت اما وجود نداشت. خب ما گفتیم گوشیشو همراه خودش نبرده بود، ماشین نداشت، هیچ ردی برای دنبال کردن نبود. پلیس عملاً نمیدونست کجا باید دنبال این دختر بگرده. سوای گوشیش که توی خونه مونده بود، چیزی که بیشتر از همه داشت خانواده اما و پلیس ها رو میترسوند، اون پابند نظارتی بود که دور مچ پاش بود. اون پابند بریده شده بود و بله، پلیس کنار خیابون پیداش کرد. یکی با یه قیچی یا چاقویی پابند رو جدا کرده، بریده بود، انداخته بود کنار خیابون و نه چندان اونقدر دور از خونه. پس همین یه نشونه کافیه برای اینکه پلیس ها بفهمن قضیه خیلی جدیه. و ما الان توی یک پوینتی هستیم که ما بدون گوشی، بدون پابند، در حالی که هیچ کس نمیدونه کجاست، کجا رفته، با کی رفته، چرا اصلا رفته. توی خونه هیچ نشونه ای نبود که بتونه کمک کنه که حدس بزنن کجاست، نه یادداشتی، نه حتی اثری از قصد فرار. پس پلیس میره سراغ دوربین امنیتی همسایه، چون خود این خانواده دوربین امنیتی نداشتن. تنها تصویری که از آخرین لحظه های حضور اما وجود داشت از همین دوربین به دست اومده بود. کیفیت فیلم به خاطر بارون شدید و تاریکی هوا خیلی گرینی بود.
خیلی از دیتیلز قابل تشخیص نبود، ولی همین تصویر گرینی هم اطلاعاتی داشت که همه چی رو به هم ریخت. مشخص شد توی اون ویدیو اما بدون کفش، بدون ژاکت، توی اون بارون و سرمای دیسمبر از در خونه‌شون بیرون میره، به سمت یک ماشینی میره که توی ورودی خونه وایساده بود و خب تا به اینجا دیگه ازش خبری نیست. اما دوربین زاویه‌اش جوری بود که اصلاً معلوم نبود خودش سوار ماشین شده یا یکی به زور کشوندتش. راننده هم معلوم نبود کیه. اینکه به جز راننده سرنشین یا سرنشین‌های دیگه‌ای هم داشت معلوم نبود. حتی برند و مدل و پلاک ماشین هم معلوم نبود. با این حال پلیس توی گزارش عمومیش گفت که احتمال داره یک هوندای تیره رنگ باشه این ماشین. شاید سرمه‌ای، شاید مشکی، شاید قهوه‌ای تیره، فقط میدونستن که رنگش تیره است. اما اون چیزی که بیشتر از همه اذیت کننده بود و واقعا رو مغز همه داشت راه میرفت همون کفش نپوشیدن اما بود. یعنی حتی اگر ما فرض کنیم که اما تصمیم گرفته فرار کنه، اگر منتظر یک نفری بود که بیاد دنبالش و میخواستن با هم برن یه جایی، خب چرا باید بدون کفش بره؟ یعنی حتی وقت نکرده که یه جفت کفش بپوشه؟ دیگه بالاخره جلوی ورودی همه خونه های یه جفت کفش هست. همین یه نکته به ظاهر کوچیک باعث شد که همه به این باور برسن که نه تنها اما برنامه‌ای برای رفتن نداشته، بلکه اصلا با رضایت خودش سوار اون ماشین نشده. همه گیج و نگران بودن، ولی بیشتر از همه فرانک حالش بد بود. پدرش فرانک مطمئن بود که دخترش در خطره. برای همین شروع کرد به کاری که از دستش برمی اومد: معروف کردن و تو دهن انداختن اسم اما. صورتش، جزئیات گم شدنش، همه چیز باید دست به دست میچرخید. پس رفت سراغ سوشال میدیا و آفرین مرد، دمت گرم، hats off to you, you've got my respect, much respect man. چون این حرکتش خیلی مهمه توی کیس. فرانک هر کاری از دستش برمی اومد انجام داد. توی همه شبکه‌های اجتماعی پست میذاشت، التماس میکرد، آگاهی میداد و همین باعث شد که پرونده اما واقعا صدا کنه، همه جا پخش بشه. خیلی‌ها بودن که دلشون برای اما سوخت، پستاش رو شیر کردن، عکس اما رو پخش کردن، نوشتن آخرین بار چی پوشیده بود، کجا دیده شده بود. واقعا میدونید مهربونی کردن، ولی در کنار همه این دلهای خوب و مهربون یه مشت آدمم بودن که فقط اومده بودن برای تخریب کردن. از اون ترول های اینترنتی که جاش توی چنین موقعیت هایی نیست. عزیزان دلم، من همیشه میگم اینترنت two sides داره. There's a good side and a dark side. و اون بخش دارک است که همیشه پر از شایعه، قضاوت و با انگشت نشون دادن بقیه است. خیلی ها شروع کردن به گیر دادن به خود اما. از این حرفایی که نوشته هایی که مثلا خودش مقصر بود، خودش باعث شد که گم بشه، یا جمله ها و حرف هایی مثل این که اما اصلا لیاقت کمک گرفتن رو نداره. مثلا یکی از چیزایی که خیلی همه راجبش می نوشتن و حرف می زدن این بود که امایی که هنوز انقدر سنش کمه و جوونه، گذشتش این همه لکه داره، بزرگتر بشه چی میشه؟ منظور از گذشته لکه دار شده مثلا همون حالا اعتیادی بود که درگیرش شده. بعد میگفتن تازه تتو هم داره. Seriously؟ یعنی چی؟ میلیون ها آدم سالم و مسئول در دنیا تتو دارن. ولی خب وقتی کسی دنبال بهانه است برای تخریب کردن یک نفر، همون تتو میشه واسش رد فلگ، هر چیزی واسش میشه ببین. پیج اینستاگرام اما هم یکی دیگه از نقاط حمله بود. بعضی از پستاش با لباسهای جذب یا بیکینی بود و بعضی ها هم حالت بولد و رها و آزاد داشت و مردم فقط نشسته بودن و جاج میکردن. ظاهرش رو جاج میکردن، استایلش رو، پستاش رو، همه چیش رو. و وقتی کارشون با جاج کردن اما تموم شد، نوبت رسید به فرانک و الیسن. اول با این شروع کردن که شما اگر سرپرست‌های خوبی بودید اجازه نمیدادید که اما مثلا همچین عکس‌هایی از خودش توی اینستاگرام آپلود کنه. و از این فشارهایی که وقتی آدم‌ها روی یک شخصی میارن میبینن اون شخص به شخمشه و براش مهم نیست، میرن رو خانواده‌اش این فشار رو وارد میکنن که شما چرا اجازه دادین بچه‌تون اینجوری بگرده. از اون طرف یه گیر دیگه شون به فرانک و الیسن این بود که این دو نفر هم بدنشون پر از تتو بود،
پر از تتو و ملت عاشق این بودن که گیر بدن و من احساس میکنم ما داریم راجع به سال 1970 صحبت میکنیم نه سال 2024. فرانک کلاً علاوه بر تتوهاش ظاهر خیلی خاصی داشت. ریشش بلند بود، سرشو کامل تراشیده بود، صورت و سرش پر از تتو بود و خب همین که مردم عکساشو دیدن شروع کردن به جاش کردنش. فهمیدن که یه پیج اونلی فنز هم داره و یه پدر با کلی تتو، یه ظاهر زمخت و یک پیج اونلی فنز. بله، اینترنت منفجر شد. یک عالمه شایعه پخش شد توسط مردم در حالی که هیچ کدوم از این حرفها و شایعه ها ربطی به کیس اما و گم شدنش نداشت. هیچ ربطی به سیفتیش، به پیدا کردنش، به کمک به خانواده‌اش نداشت. فقط قضاوت، فقط تخریب، فقط حمله. بعد از تمام این اتفاقا فرانک تصمیم میگیره که جلوی دوربین بشینه و با یک صدای خسته و گرفته با مردم حرف بزنه. Good morning. I'm making this message because there's been a lot of confusion on social media about my daughter. Emma Ray is still missing and is a troubled teen, but it doesn't discount the fact that she's my daughter. So I appreciate all the negative comments to just keep them to yourself unless you really understand what it is to go through something like this as a parent. Then just keep the comments to yourself. We're actively looking for her, and we'll stop at nothing to find her. I just want to make it clear to whoever has my daughter that she needs to come home. And we're actively looking for her. We're also looking for you. And I think it would probably be better if the cops find you at this point than we do. But either way, she needs to come home. She's only a kid, and she needs to be let go. So I'm begging you guys, if you've seen her out there, please report it to 911 immediately and or call the police or my phone number. And if you have her, just know that I'm coming for you. Have a nice day. برای رفقای عزیزی که تصویر رو ندارن و فقط صدا رو گوش میکنن بگم حرفای فرانک چی بود توی ویدیوش. میگه اما یه نوجوان دردسرساز بود، اما این باعث نمیشه چیزی از عزیز بودنش برای من کم شه. اون چیزی که مهمه اینه که هنوز پیدا نشده. پس کامنت های منفیتون رو برای خودتون نگه دارید. اما دختر منه، برام عزیزه و تا زمانی که پیدا نشه دست از گشتن بر نمیدارم. بعد خطاب به اون آدم یا اونایی که اما رو دزدیدن میگه شانس بیارید پلیس زودتر از من پیداتون کنه، چون اینجوری براتون گرون تموم میشه اگه من پیداتون کنم. بعد به مردم میگه اگه جایی دیدینش حتما یا با پلیس تماس بگیرین یا با شماره خودم. مشخص نیست اما دقیقاً چه مشکلاتی توی زندگیش داشت، اما هر چی که بود فرانک همیشه کنارش بود و بارها تلاش کرده بود کمکش کنه، بهش برسه، براش پدر خوبی باشه. ولی خب اما بعضی وقتا راه فرار رو انتخاب میکرد، بعضی وقتا نمیتونست با اون صدای توی سرش با افکارش کنار بیاد. با این حال هیچ وقت از پدرش دور نشده بود و رابطهش با پدرش رابطه صمیمی و نزدیکی بود. با وجود این که گفتیم توی دوران نوجوانی با افسردگی دست و پنجه نرم می‌کرد و حالش خوب نبود، فرانک میگفت اما توی هفته‌های اخیر واقعا حالش بهتر شده بود. همه چیز براش آرومتر بود و میدونید پوینت چیه؟ اینه که هیچ نشونه‌ای از فرار یا بیقراری تو رفتارش نبود. برای همین وقتی ناپدید شد پدرش 100% مطمئن بود که اما از روی خواست خودش نرفته از خونه بیرون و یک اتفاق بدی براش افتاده. میگه که من احساس میکنم، من فکر میکنم که دخترم رفته جلوی خونه تا یک چیزی برداره، همون موقع یک ماشینی اومده در رو باز کرده، اما رو به زور کشیده داخل و رفته. فرانک با تمام وجودش باور داشت که دخترش الان همین حالا داره برخلاف میلش جایی نگهداری میشه که دوست نداره و هر لحظه تو فکر اینه که چطوری فرار کنه اما نمیتونه. و این یعنی فشاری که روی قلب یک پدر هست لحظه به لحظه داره بیشتر میشه. فرانک میگفت وظیفه من پدره که پیداش کنم، هر طوری که شده، به هر قیمتی که شده. البته خب فرانک تنها نبود، تیم پلیس، یک عالمه دیتکتیوز معروف و کاربلد درگیر پرونده اما شده بودن. توی یک ویدیویی فرانک با خنده و خستگی تعریف میکنه، میگه من تقریبا هر 3 دقیقه یه بار دارم با این دیتکتیو ها و پلیس تماس میگیرم. و واقعا فرانک با کارهاش و فعالیتش راجع به دخترش توی سوشال میدیا فرق ایجاد کرده بود. شاید پلیس هم داشت کار خودش رو میکرد، ولی واقعیت اینه که اطلاعات رسمی زیادی
منتشر نمیشد. از اون طرف رسانه ها هم انگار خیلی جدی پیگیر این ماجرا نبودن، خیلی کیس اما براشون جذابیت نداشت. اگه اسم اما رو گوگل می‌کردی بیشتر از هر چیزی با پست های اینستاگرام پدرش روبرو می‌شدی، با ویدیوهایی که ضبط می‌کرد، اطلاعیه هایی که خودش منتشر می‌کرد، جستجوهایی که با مردم راه انداخته بود. هر جستجویی هم که می‌رفتن کلی شرکت کننده داشت. فرانک از همه می‌خواست چراغ قوه بیارن، باتری اضافه بیارن، هر چیزی که ممکن بود نیازشون بشه، چون می‌دونید بعضی وقتا این جستجوها میتونست تا مثلا نصف های شب ادامه پیدا کنه. می‌رفتن توی ساختمان‌های متروکه محل، توی جنگل‌های وسیع و واقعا تاریک و انبوه. حتی گاهی در خونه مردم محلی رو میزدن که مطمئنشن چیزی از قلم نیفتاده. شاید کسی که توی اون خونه ها زندگی میکرد چیزی دیده بود، چیزی راجع به اما میدونست. و ببینید تمام این کارهایی که پدرش داره میکنه، فرانک داره میکنه، در عرض چند روزه، یعنی هنوز به 1 هفته هم نکشیده. و درست چند روز بعد از ناپدید شدن اما یک سرنخ امیدوار کننده رسید. یه نفر تماس گرفت با فرانک و گفت یک دختری رو دقیقاً با همون مشخصات اما یه جا دیدم. میگه که اون دختر تنها، گیج و سردرگم بود و کنار یک جاده‌ای توی منطقه بوهیمیا پرسه میزد و این جاده فقط 10 دقیقه تا خونه فرانک فاصله داره. وقتی فرانک اون تماس رو دریافت کرد و همچین چیزی شنید که یک دختری شبیه به اما توی بوهیمیاه، همه چیزو ول کرد و با سرعت هرچه تمامتر راهی اون جاده شد. اما خب هیچ چیزی پیدا نکرد. با خودش فکر کرد که شاید اون آدمی که زنگ زده اشتباه کرده، شاید فقط صرفاً یک کسی رو دیده که مقداری شبیه به اما بوده. ولی همون روز یک اتفاق دیگه ای افتاد که همه چیز رو تغییر داد. دوربین‌های امنیتی یه موتل توی همون منطقه تصویر واضحی از خود اما رو ضبط کرده بودن. کاملا مشخص بود که خودشه. اما داشت با یک حالت پریشونی در چند تا از اتاقا رو میزد، انگار دنبال کس خاصی میگشت. و به محض اینکه پلیس این فیلم رو به فرانک نشون داد، فرانک گفت شک ندارم که دخترمه، شک ندارم اماه. این یعنی بالاخره یه مدرک تصویری واقعی و تایید شده از اینکه دخترش زنده است و فقط 10 دقیقه با خونه فاصله داره. امید توی دلشون شعله کشید. شاید این نایتمر داشت بالاخره تموم میشد. ولی وقتی رسیدن به اون موتل و همه جا رو گشتن، هیچ اثری از اما پیدا نکردن. انگار هیچ کس اونجا نبود. نه خودش، نه نشونه ای از اینکه با کی بوده و یا کجا رفته، مقصد بعدیشون کجا بوده. برای خانواده‌اش، به خصوص فرانک، این اتفاق مثل یک سقوط دوباره‌ای بود به اعماق تاریکی. انگار دوباره برگشته سر همون خونه اول. برای لحظه‌ای فکر کرده بود اوکی همه چیز قراره درست بشه، ولی خب دوباره برگشتن سر اون نقطه اول. و بدتر این که بعد از این اتفاق تا 20 روز آینده هیچ اتفاق تازه‌ای نیفتاد. نه خبری، نه سرنخی، نه حتی یک پیام. و ما میگیم 20 روز، برای فرانک داشت اندازه 20 سال میگذشت. یعنی حتی اگر اون موقعی که توی اون موتل دیده شده بوده، فیلمش ثبت شده بوده، حالش خوب بوده، هیچ کس دیگه نمیتونست بگه الان که 20 روز گذشته چه بلایی سرش اومده، آیا الان هم زنده است؟ و خب ما میدونیم توی چنین کیس های آدم ربایی معمولاً وقتی قربانی یک کودک یا دختر نوجوان باشه، یک زن باشه، احتمال خیلی زیاد برای قاچاق کردن آدم ربایی صورت گرفته. پس 20 روز زمان زیادیه. توی چنین کیس هایی احتمال میره طرف رو یا کلن از کشور خارج کردن، فروختن مثلا حالا به یه جای دیگه، و یا اینکه سوء استفاده هاشون رو کردن از اون شخص و به قتل رسوندنش. فرانک خیلی ناامید شده بود ولی تسلیم نشده بود. به پست گذاشتن ها راجع به اما ادامه داد، ویدیو آپلود کرد، تعداد آپلود کردن ویدیوهاش رو بیشتر کرد. توی یکی از اون ویدیوها با چشمای خسته و یه صدایی پر از بغض میگه که این ویدیو رو برای اما میگیرم، اگه صدای من رو میشنوی بدون که دوست دارم، بدون ما هممون دوست داریم. باید برگردی خونه، بابا دلتنگته، خیلی زیاد دوست داره، هر لحظه بهت فکر میکنم اما، هیچ وقت دنبال کردنت رو متوقف نمی کنم، هیچ وقت. اگه میتونی برگرد خونه، اگه کسی دختر منو پیش خودش نگه داشته لطفاً آزادش کن، و اگه این کارو نکنی بدون که تاوانشو پس میدی قول میدم بهت. ما داریم همه سرنخ‌ها رو دنبال میکنیم. اون فقط یه دختر 14 ساله است، یه بچه است که کمک لازم داره. خواهش میکنم اگر مردم هر جا دیدینش فوراً با 911 تماس بگیرین.
و یا میتونید مستقیم با خودم تماس بگیرین. واقعا نمیتونم احساسم رو توی کلمات بگنجونم. اگه هیچ وقت همچین موقعیتی رو تجربه نکردین، نمیتونین درک کنین زندگی کردن توی همچین وضعیتی یعنی چی. اینکه دنبال بچت باشی و ندونی کجاست. توی یه ویدیوی دیگه رو به اونایی که هنوز توی صفحش کامنت های مسخره و آزاردهنده میذاشتن میگه به اونایی که همچنان منو آزار میدن و مزخرف مینویسن فقط اینو بگم، کارما یه چیزیه که برمیگرده سمت خودتون. الان وقتش نیست. الان دارم عزاداری میکنم، دارم برای دخترم میمیرم. خواهش میکنم تمومش کنید. و از یک پوینتی به بعد فرانک دیگه فقط دنبال پیدا کردن اما نبود، بلکه دنبال پیدا کردن جسد دخترش بود. احتمال میداد که شاید دیگه اما زنده نباشه و خب حداقل من بتونم جسدش رو پیدا کنم، بتونم لحظه خودم رو آروم کنم، یک مراسم خاکسپاری درست و حسابی براش برگزار کنم. و این در حالیه که همه آدم‌ها توی حال و هوای نیویرن، دارن جشن میگیرن و فرانک خودش شخصا توی خیابون‌ها داره دنبال دخترش میگرده، دنبال هر گونه سرنخی، دنبال هر اثری از اما. با اینکه خیلی ها گفته بودن اما یک تینیجر درد سرسازه و 100% با میل خودش از خونه فرار کرده و جای نگرانی نیست، اصلا ما نباید دنبالش بگردیم، اما ارزش پیدا شدن رو نداره، اما خب گفتیم فرانک از همون ابتدا مطمئن بود که دخترش از خونه فرار نکرده. همچنان توی ویدیوهاش میگفت امکان نداره این تصمیم خود اما بوده باشه، امکان نداره اما این همه مدت طولانی از خونه دور بمونه. مخصوصا توی تعطیلات کریسمس اما عاشق تعطیلات نیویر کریسمس بود. فرانک توی ویدیوهاش میگه فقط یک احتمال باقی مونده، اونم این که یکی اما رو برده. برای همین از یه جا به بعد تمرکزش رفت سمت پیدا کردن اون یک کسی. یکی از اولین فرضیه ها این بود که شاید اما با اون فرد، با اون شخص توی اینترنت آشنا شده باشه. پس شروع کرد به زیر و رو کردن همه اکانت های سوشال میدیاش. دنبال آدم هایی میگشت که حتی ذره‌ای مشکوک به نظر بیان، حتی 1% عجیب یا نامتناسب با سن 14 ساله اما. و بالاخره یه چیزی هم پیدا کرد که به نظرش مشکوک میرسید. خب لحظه‌ای هم معطل نکرد، همه چی رو توی ویدیو منتشر کرد. برای بقیه راجع به اون آدم مشکوک یه ویدیو گذاشت و توضیح داد. Hello, today is December 26th. My daughter's been missing 18 days today, and we still continue to search. But as we go through searching and starting to look through her social media, more and more and more, and scrutinize some of the guys that have been on there, I come across a guy by the name of Sick Cheddar, S-I-C Cheddar. I'm going to show you his photo now. I want everybody to see that. So this guy's been all over my daughter's feed for the last year or so. He's a full-ass grown man, and whether he took my daughter or not, I don't know, but apparently he's looking for me. And that raises a couple of weird suspicions in my eyes that I'm not a very hard guy to find. So, Sick Cheddar, I know you're watching this, but if you feel man enough and you want to come talk to me, my name and number is all over social media. Not very hard to find. You don't have to troll around behind my back and text people, hey, do you know this guy? And do you know this guy? What's up with this dude? Like, just be a man, even though I know you're not. Because you DM 14-year-old and 13-year-old girls, you're a f***er. However, if you feel man enough, hit me up. You got my Instagram. I'll even give you my number, 631-294-0265. So if you got something to say to me, you can give me a call. You can come find me. I'm sure my address is all over social media. Anytime you feel man enough, you can hit me up. Or you could just crawl back into the little hole you came from and keep DM little girls. Okay, other than that, I have nothing else to say to you, but this is directly for you, Sick Cheddar. If you have a problem with me, you know how to reach me. Have a nice day. این مردی که فرانک توی ویدیو ازش صحبت کرد تبرئه شد. هیچ ارتباطی با ناپدید شدن اما نداشت. فقط یکی از اون ویردوهای آنلاین بود. یه مرد خرس گنده‌ای که داره توی سوشال میدیا با یک دختر 14 ساله لاس میزنه. اما حتی با وجود این که اون مرد هیچ ربطی به مفقودی اما نداشت،
2 تا نکته رو باید بگم. یکی اینکه خیلی حال کردم این مرد رسوا شد. من خودم همیشه همین کارو توی فضای مجازی انجام میدم. افرادی که میان مثلا چه میدونم خیلی رک بگم دیک پیک میفرستن یا حرفهای جنسیت زده میزنن یا هر گونه مزاحمتی رو ایجاد میکنن، به محض اینکه چشم بخوره استوریشون میکنم. حتی خیلی وقتا تو پست توی ویدیو میذارم باشن و صورتشون رو نشون میدم. چون میدونید اشخاص مزاحم، اشخاص متجاوز، اشخاصی که به حریم شخصی دیگران تجاوز میکنن تا زمانی که از اون کامفورت زونشون نیان بیرون به کارشون ادامه میدن. و این دقیقاً کاری بود که فرانک انجام داد. چهره این آدم رو وایرال کرد. و مورد دوم که میخوام بهش اشاره کنم، من واقعاً از لحظه رفتار فرانک دارم لذت میبرم در این پرونده. به عنوان یک پدر، به عنوان یک انسان کیف میکنم وقتی همچین مردای بالغی که فکر میکنن فرستادن پیام برای دختر بچه‌ها طبیعیه جلوی بقیه رسواشن و چهرهشون وایرال شه. اصلا این جیگر من حال میاد. با اینکه اون سرنخ به بنبست خورد، فرانک همچنان دنبال سرنخ‌های دیگه بود. داشت هر روز توی اینستاگرام آپدیت میذاشت و یک تنه با موج دروغ و شایعه هایی که توسط مردم داشت پخش میشد میجنگید. بازم جا داره بگم دمت گرم مرد، تو چه اعصابی داشتی. یکی از این بدترین شایعه ها میدونید چی بود؟ این بود که مردم یهو میمدن یک خبری رو وایرال میکردن و اون خبرم این بود که اما پیدا شده. خب همین باعث میشد که خیلی ها فکر کنن پرونده بسته شده و دیگه هیچ کمکی نیاز نیست بکنن و از ذهنشون پاک کنن این موضوع رو، چون میگن ماجرا تموم شده. همین باعث میشد که فرانک از پا بیفته، بعضی روزا دلش بخواد کلا همه چیز رو بیخیال شه، اما بعدش یاد دخترش میافتاد، یاد این میافتاد که شاید اما هنوز زنده است. درسته که اما پیدا نشده ولی جسدش هم پیدا نشده. شاید زنده باشه، شاید ترسیده، شاید یه گوشه زخمیه، شاید الان اما داره به خونه فکر میکنه، شاید منتظره که یکی بیاد نجاتش بده. و فرانک میدونست که الان وقتشه محکم‌تر از هر موقع دیگه‌ای کنار دخترش وایسه. honestly اصلا معلوم نبود فرانک کی میخوابه یا اینکه اصلا میخوابه یا نه. از بیرون که شما به این پرونده نگاه میکنی، به رفتار فرانک نگاه میکنی، انگار یک چیزی توی بدن این آدم به زور زنده نگهش داشته. میدونین منظورم همون پیور آدرنالین بود که زنده و سر پا نگه داشته بود فرانک رو، چون واقعا نه خورد و خوراک درست حسابی داشت نه خواب و استراحت. مدام به صورت دیلی ویدیو میذاش و عواطف و اتفاقهایی که افتاده و نیفتاده رو توی سوشال میدیا به دیگران گزارش میداد. هر سرنخی رو دنبال میکرد، حتی اگر 1% احتمال میداد که این سرنخ ممکنه من رو به جواب برسونه. هر آدرسی، هر چیزی رو میرفت سر میزد. حتی خیلی از ویدیوهایی که ضبط میکرد مستقیم خطاب به اما بود، با امید اینکه شاید این ویدیوها رو ببینه و توشون میگفت که چقدر اما رو دوست داره و هرگز دست از پیدا کردنش بر نمیداره. چند روز دیگه میگذره، سال نو اومده بود و رفته بود و اوایل سال 2025 که یک تماس ناشناسی به فرانک میرسه. صدای شخص تماس گیرنده شبیه به صدای یک زن بود و اون زن ادعا میکنه که من اما رو دیدم روی یه قایق توی شهری نزدیک لانگ آیلند به اسم آیسلیپ و این شهر دوباره فقط 20 دقیقه فاصله داره با خونه فرانک و لوکیشن ها رو میبینید چقدر همه نزدیکن. اون زن اطلاعات بیشتری نمیده، میگه که من خیلی ترسیدم، میترسم خودم برم توی اون قایق رو چک کنم که ببینم اما هنوز اونجا اصلا هست یا نه، یا اگر هست زنده است یا نه. با اینکه اطلاعات خیلی کمی میده، سریع قطع میکنه و هول حرف میزنه، ولی لحن صداش باعث شد یه جوری باشه که فرانک قضیه رو جدی بگیره. فرانک هم مقداری شک کرده بود ولی نمیخواست این سرنخ رو نادیده بگیره. سرنخ‌های از این کوچیک‌تر رو جدی گرفته بود، چه برسه به این یکی. میدونست که اگه از کنار این یکی ساده عبور کنه و بگذره و معلوم بشه بعدها که اون زن داشته راست میگفته، هیچ وقت تا آخر عمرش خودش رو نمیبخشه. حتی با خودش اون لحظه فکر میکنه شاید اون زن خودش هم یه زمانی توی اون قایق بوده یا حتی موقع تماس اما هم پیشش بوده. خلاصه با اینکه امید زیادی نداشت تصمیم گرفت بره و شخصا بررسی کنه. کاری که فرانک میخواست انجام بده خیلی کار پر ریسکی بود. درسته یک احتمال کوچیکی وجود داره که شاید دخترش رو پیدا کنه، ولی همزمان این احتمال هم وجود داره که اگر وارد اون قایق بشه یک نفر دیگه هم اونجا باشه و یا اینکه اصلا اون قایق مال یک شخصی
باشه و فرانک بخواد بی اجازه واردش بشه و حسابی خودش رو توی دردسر بندازه. فرانک قبل از حرکت به پلیس زنگ زد و گفت که همچین تماسی دریافت کردم توی چنین لوکیشنی و من شخصا قرار خودم برم اون قایق رو بررسی کنم. و چیزی که بعدش اتفاق میفته واقعا شبیه سکانس فیلم‌های سینماییه. فرانک خیلی سریع خودش رو رسوند به بندر مارینا. این بندر 20 دقیقه با خونش فاصله داشت. قایق اونجا بود، درست بود، اون زن راست گفته بود، الکی نگفته بود. و نکته عجیب این بود که پرده‌های اون پنجره‌های قایق کشیده شده بودن، کاملا بسته بود و داخلش معلوم نبود. و ما راجع به یک قایق ساده صحبت نمی‌کنیم، راجع به یک یات 56 فوتی صحبت می‌کنیم به اسم فینکس. فرانک تصمیم میگیره بره داخل این قایق. این تصمیمش توی شب و تاریکی نیست که حالا بگیم تو تاریکی دزدکی میره و کسی نمیبینه. وسط روزه، هوا روشنه، همه چیز جلوی چشم مردمه. هر کسی میتونست ببینه که فرانک داره وارد اون قایق میشه. و عجیب‌تر این که همون زنی که با فرانک تماس گرفته بود هنوز نزدیک اون قایق وایساده بود. فرانک رو میبینه، بهش میگه من باهات تماس گرفتم. بهش میگه ببین اگر وارد اون قایق بشی باید بدونی که ریسکش پای خودته ها، با آدم‌های خطرناکی میخوای روبرو بشی ها. و همین حرف باعث شد که فرانک با خودش فکر کنه این زن شاید بیشتر از یک تماس گیرنده ساده بوده و بیشتر از اینا درگیر این ماجراست. شاید به نوعی حتی با اما در ارتباط بوده، یعنی مثلا توی این آدم ربایی که اتفاق افتاده روی اما شناخت پیدا کرده، شاید دلش براش سوخته و تصمیم گرفته که کار درست رو انجام بده. مشخص بود اون زن کیه. خودش هم دست داشته توی ربوده شدن اما و یا اینکه خودش هم قربانی آدم ربایی بوده. ولی هر کسی که بود اطلاعات دست اولی درباره اون قایق داشت. فرانک نمیخواست وقت رو تلف کنه، نمیخواست بشینه با خودش سبک سنگین کنه که حالا چی کار کنم، وارد بشم یا صبر کنم پلیس بیاد. خودش میگه از ته دل ترسیده بودم. تا حالا تو زندگیم انقدر استرس نداشتم. از اون طرف یه ترس دیگه ای هم داشتم و اونم این بود که اگر صبر کنم تا مقامات با حکم قانونی برسن شاید خیلی دیر شده باشه. پس وقت برای تردید نبود و باید همین حالا عمل میکرد. اول یه ذره دور از قایق وایساده بود که همه چیزو بتونه بسنجه و ببینه که چی کار باید بکنه و همون موقع یک قایق دیگه پهلو میگیره نزدیک این یکی، یه حالتی که انگار مثلا یک قایق مراقب یا نگهبانه. انگار قرار بود این قایق حواسش به فرار احتمالی اما باشه. و اونجا فرانک فهمید که دیگه وقت برای این نیست که من برم خیلی مؤدبانه در بزنم و بگم که کسی هست، من میتونم یه دقیقه بیام تو این قایق. حالتی میشه که انگار کنترلش دیگه اصلا دست خودش نبود. پاشو میذاره روی عرشه، درو با یک حرکت محکم میشکونه و میره داخل اون قایق. و چیزی که دید براش شبیه معجزه بود، چون اما اون تو بود. تنها دقیقاً مثل همون چیزی که اون خانم ناشناس توی تماس تلفنی به فرانک گفته بود. اما تا فرانکو دید پرید بغلش، پدرش رو بغل کرد، با چشمهایی پر از اشک پرسید بابا چطوری پیدام کردی؟ دوباره فرانک رو بغل کرد، بوسش کرد و مدام میگفت مرسی که نجاتم دادی. 26 روز گذشته بود. همه فکر میکردن اما شاید دیگه هرگز برنگرده، شاید یه چیزی شده باشه، شاید یه آدم خطرناک بردتش، شاید مرده دنبال جسدش بودن. ولی پدرش فرانک با دستای خودش نجاتش داد. خب یه چیزو میخوام در نظر داشته باشید. پرونده اواخر 2024 و اوایل 2025 در جریانه، یعنی همین چند ماه پیش و ما هم الان که داریم این ویدیو رو ریکورد میکنیم اواسط 2025. پس یه سری از اطلاعات هنوز خیلی آپدیت نشدن، هنوز بیرون درج پیدا نکردن. پس اول کیس با این کلمه مشکل دارم. تا به همین امروز که من دارم این کیس رو ریکورد میکنم هیچ کدومشون درست و حسابی نگفتن که وقتی اما رو پیدا کردن دقیقاً توی چه وضعیتی بوده. میدونید منظورم چیه؟ مثلا برهنه بود، نیمه برهنه بود، کتک خورده بود، چه وضعیتی داشته؟ چون ما از یک شرایط خیلی سخت و ناجور داریم صحبت میکنیم. پلیس و حتی خود فرانک تا همین امروز ساکتن راجع به چنین دیتیلزی. ولی چیزی که 100% مشخصه این بود که اما برخلاف میل خودش اونجا نگهداری شده بود.
یعنی عملاً اما توی اسارت بود. اما خودش نرفته بود اونجا. فرانک بعد از اینکه دخترش رو بغل کرد و حالا یه چند لحظه‌ای تو بغل هم گریه کردن و خوشحالی کردن، کل قایق رو گشت، اتاق به اتاق، با امایی که پشت سرش داره راه میره. فقط میخواست مطمئن شه کس دیگه‌ای اونجا نیست و 5 دقیقه بعد پلیس رسید. یه نکته‌ای که خیلی تو این پرونده برام جالبه، اسم خود اون یاته بود. اسمش فینکس بود. فینکس یعنی ققنوس. حتی اسم این قایق هم یه جورایی انگار نشونه است. شبیه دختری که از خاکستر یک زندگی تاریک بلند شد. خاکستری از یک اسارت تاریک. Something like that. باز دوباره ما هنوز نمیدونیم اون تماس گیرنده، اون خانومه تماس رو از سر مهربونی گرفته یا یه چیزایی بیشتر از اینا میدونست، مثلا با یک کسی لج کرده این تماس رو گرفته. معلوم نیست. و این چیزایی که داریم تعریف میکنیم اتفاقهای ساده ای نیستن. باور کردنش سخته. ببینید یک دختر نوجوانی بعد از تقریباً 1 ماه مفقودی، اونم توی شرایطی که 1000 جور احتمال تلخ دور تا دورش پیچیده شده، زنده مونده، زنده اومده بیرون و ما یک جسد نداریم در این پرونده. کیس امروز مقتول نداره و این تقریبا یک چیز محاله. یعنی اگر یک مقدار اخبار رو مطالعه کنیم متوجه میشیم که از هر چند نفری که مفقود میشن و 20 روز 30 روز از مفقودیشون میگذره، چه تعداد کمیشون زنده پیدا میشن و چه نامبر بالایی هرگز پیدا نمیشن یا جسدشون پیدا میشه. بلافاصله بعد از نجات اما رو میبرن به بیمارستان. 2 روز بعد از نجات فرانک یک ویدیو منتشر کرد و گفتش که تحقیقات هنوز ادامه دارن و چون کیس اما اکتیوه اجازه این رو نداره که خیلی چیزها رو بیاد توی ویدیو بگه. مثل اسم همون زنی که تماس گیرنده بود و لوکیشن اما رو گفته بود، مثل سری از سوالایی که الان قطعا شماها توی ذهنتون دارید و ممکنه برای بعضیاش ما پاسخی نداشته باشیم. فرانک توی یه مصاحبه‌ای میگه که قراره کارایی کنه که خانواده‌های دیگه‌ای که ممکنه توی شرایط مشابه قرار بگیرن بدونن باید چطوری عمل کنن. میگه اما برخلاف میل خودش نگهداری میشد توی اون لوکیشن. حتی اجازه نداشت از قایق بیرون بره مگر اینکه 1 نفر مراقب همراهیش میکرد. اما رو وادار کرده بودن به انجام کارهایی که دختر 14 ساله اصلا نباید حتی راجع بهشون فکر کنه، چه برسه به اینکه انجامشون بده. و همون موقعی که فرانک داشت این ویدیو رو منتشر میکرد، 1 نفر بازداشت شد. یه مرد 65 ساله به اسم فرانسیس باکهایت. چجوری بازداشت شد؟ پلیسا بعد از نجات اما و فرستادنش به بیمارستان توی همون قایق مونده بودن و وقتی فرانسیس برگشت بدون معطلی دستگیرش کردن. فرانسیس با اتهام‌هایی مثل آزار جنسی، آدمربایی و رفتار آسیب زننده به یک کودک روبرو بود. البته همه این اتهام‌ها رو انکار کرد و گفت من بیگناهم. فرانسیس صاحب همون قایقی بود که اما داشت داخلش نگهداری میشد. قایقی که نه تنها مال خودش بود بلکه محل زندگیش بود و عملاً اونجا زندگی میکرد. اما ترسناکترین بخش ماجرا اینه که پلیس متوجه شد اون مرد قصد داشته با همون قایق اما رو ببره به کرولاینا. یعنی فقط چند ساعت یا حتی چند دقیقه فاصله بود تا این بچه 14 ساله برای همیشه ناپدید شه. خوشبختانه اون زن ناشناس که با فرانک تماس گرفته بود درست سر لحظه آخر این خبر رو داده بود و فرانک هم باز دوباره خوشبختانه معطل نکرد و سری خودش رو رسوند. و وقتی آدم تصور میکنه اگه فقط یکم اون تماس دیرتر گرفته میشد یا فرانک دست میکرد و نمیرفت، قایق حرکت میکرد و دیگه هیچ وقت هیچ چانسی نداشتن برای اینکه اما رو پیدا کنن، مون میشه. این آقای باسن پیپی که الان دستگیر شده عضو یک باند سازمان یافته بود و خب متاسفانه این خیلی چیز رایجیه. وقتی صحبت از انتقال غیرقانونی انسان‌ها میشه معمولاً اینطور کارها رو مثلا قاچاق کردن انسان و اینا رو هیچ وقت کسی تنها انجام نمیده و تیم هستن، باند هستن. تو هفته‌های بعد از نجات اما رسانه‌ها پر بودن از خبر دستگیری‌های جدید، یکی بعد از اون یکی. یعنی همینطوری پلیس داشت آدم دستگیر میکرد و همشون هم مربوط به کیس اما ها. اما قبل از اینکه وارد لیست اسامی و دیتیلز بشیم باید بگم که هنوز همه اطلاعات به طور رسمی منتشر نشده و خیلی چیزا نامعلومه.
نمیدونم، داشتم به خودم فکر میکردم یه چند ماه، یه سال که از آپلود این پرونده گذشت، مجدد من تحقیقاتمو شروع کنم و هر آنچه جدید آپدیت شده رو بیام توی یک ویدیوی دیگه بهتون بگم. حالا اگر که دوست دارید حتما برای من کامنت بذارید و من این ویدیو رو تو لیست کارهایی که باید 6 ماه یک سال دیگه بهش سر بزنم میذارم و بعد از چندین ماه دوباره بهتون آپدیت میدم، در صورتی که علاقه داشته باشید. بعد از دستگیری نفر اول، نفر دوم دستگیر شد. حالا میخوام دونه دونه هی دستگیری‌ها رو بهتون بگم. یک آقای 45 ساله به اسم بانس نایت. اتهامای این آقا هم تقریبا شبیه همون فرانسیس بودن، به شدت فرانسیس بودن. آزار درجه دوم، به خطر انداختن سلامت کودک، 3 مورد فروش مواد مخدر که ظاهرا کوکائین بوده. و خب این آقا هم مثل نفر قبل گفت من بیگناهم. این آقا هم قبلا سابقه داشته. سال 2004 به خاطر فروش مواد مخدر افتاده بود زندان و بعدش آزاد شده. و میدونید چی میخوام بگم؟ بعد از اینکه طرف به خاطر فروش مواد مخدر افتاده زندان و آزاد شده، نه تنها اصلاح نشده به خاطر اینکه خب آدم ها میرن زندان که اصلاح شن، بلکه وارد یک مسیر خطرناکتر شده. آفرین واقعا. مردم دنبال اینن که بچلرشون رو مستر کنن، مسترشون رو پی اچ دی کنن. ایشون دنبال اینه که از فروش مواد مخدر بره تو کار قاچاق انسان. چیزی که ما متوجه شدیم اینه که یه روز قبل از اینکه اما نجات پیدا کنه، این آقای بانس داخل آپارتمانش به اما حمله کرده بوده. یعنی اما قبل از اینکه وارد اون قایق شه داخل آپارتمان این آدم بوده. هنوز دقیق مشخص نیست که آیا فرانسیس اما رو فروخته به بانس یا اینکه یک معامله کوتاهی بینشون بوده برای یک معامله دیگه‌ای توی اون قایق بوده، یا شاید هم هر دوتاشون عضو یک گروه بودن و با هم همکاری میکردن. هیچ چیز قطعی نیست، ولی چیزی که روشنه اینه که اما وسط یک نقشه وحشتناک گیر کرده بود. نقشه‌ای که شاید خیلی از دخترها یا کودکان نتونستن ازش جون سالم به در ببرن، اما اما برد. همونطوری که گفتم هنوز خیلی چیزا تو این پرونده مبهمه چون خب خیلی تازه است کیس، اما یه چیزی که مشخصه اینه که پلیس هر چقدر بیشتر میرفت جلو، هر چقدر به اسامی بیشتری میرسید، ماجرا ترسناکتر میشد. چند روز بعد یه نفر دیگر رو دستگیر کردن، بازداشت شد. اسمش آلتن هرولد بود. این آقای آلتن هم 35 ساله بود و اتهام‌هایی که بهش وارد شد خیلی اتهام‌های جدی بودن. آدمربایی، آزار جسمی و به خطر انداختن سلامت یک کودک مثل قبلی‌ها. پلیس معتقده همین آلتن کسی بوده که توی دیسمبر 2024 اما رو دزدیده و این آقا کسی بوده که همه این ماجرای وحشتناک رو شروع کرده. مثل اینکه بعد از اینکه اما رو با ماشین دزدیده بردتش خونه خودش و همون روز چندین و چند بار به اما حمله کرده. بهش دراگ داده، آزار و اذیت جسمی و جنسی رسونده بهش و بعد هم بدنش رو فروخته به آدم‌های دیگه. و این در حالیه که ما داریم راجع به یک دختر 14 ساله صحبت می‌کنیم. دختری که 25 روز تمام توی اسارت بوده. با وجود تمام این کثافتکاری‌ها، آلتن هم مثل بقیه هیولاها در این کیس ادعای بیگناهی میکنه. این ادعاهای بیگناهی رو دارید دیگه. اینجوری میگن که دادگاه یک روند خیلی طولانی میگیره برای هر کدوم. حالا این بره وکیل پیدا کنه، دادستانی بره مدارک جمع کنه و خب شاید حکمای کمتری بتونن این وسط بگیرن. و من دلم میخواد دونه دونه بیان اینجا وایسن با یک دمپای ابری خیس وان بای وان بزنم تو دهنشون، چون خیلی از این شخصیت ها داره هرسم میگیره و حالم به هم میخوره. چند روز بعد 2 مرد دیگه بازداشت شدن. یکی به اسم دنیل که 63 ساله بود، اون یکی هم به اسم رابرت که اونم 60 خورده ساله بود. دخترها فقط سنا رو دارید دیگه. مردهایی که کاملا بالغ هستن، مردهایی که باید پدر و یا حتی پدر بزرگ باشن به احتمال زیاد. و وقتی به این پوینت ها میرسیم یه حالت تهوع به هم دست میده. اتهامای این 2 نفر هم مثل اتهامهای نفرهای قبلی بودن: آدمربایی درجه 1، آزار جسمی و به خطر انداختن جون یک بچه. و بله، این 2 گرندپا هم برگشتن گفتن ما بیگناهیم. پلیس میگه این 2 نفر هم اما رو به مدت 2 روز پیش خودشون نگه داشته بودن. هدفشون این بود که مسیر نجاتش سخت‌تر بشه و هیچ کس نتونه اما رو پیدا کنه. طبق اطلاعاتی که در اومده، دنیل حداقل 1 بار داخل خونش اما رو آزار داده و رابرت هم 2 بار داخل گاراژ پشت خونش این کار رو تکرار کرده.
بچه‌ها اگر دقت کنید توی این پرونده من نمیگم تجاوز و میگم آزار، یه جاهایی حالا آزار جسمی، یه جاهایی آزار جنسی، به این دلیل که تا همین حد گفتن به ما. دقیق این موضوع رو باز نکردن که اما قربانی تجاوز بوده یا نه. و خب اصلی ترین دلیلش هم سوای این که کیس هنوز بازه اینه که قربانی کیس امروز زنده است و شاید دوست نداشته باشه تمام جزئیات و اطلاعات و هر آنچه تجربه کرده پابلیک شه. شاید دوست نداشته باشه همه بدونن. اما زنده است و کاملا این حق رو داره که پرایوسی خودش رو نگه داره تا بتونه بعدها زندگی جدیدی برای خودش بسازه. شاید روزگاری خودش بیاد جلوی دوربین بشینه همه چیز رو تعریف کنه، ولی فعلا توی شرایط روحی روانی مناسبی برای این کار نیست. چند روز بعد 2 زن دستگیر شدن و اینجا بود که همه چیز یک پیچ عجیب خورد. Unexpected twist. یکی از این زنها اسمش جکلین بود که قبل از اینکه اسمش به این پرونده وصل بشه همه به عنوان یک مادر و مادر بزرگ مهربون میشناختنش. اینستاگرام جکلین پر از عکس‌های خانوادگی با کپشن‌هایی مثل بچه هام، نوه هام، اینا همه دنیای منن بود. اصلا هیچکس فکر نمی‌کرد همچین کسی بتونه توی یک ماجرای آدم ربایی اونم با این حجم از وحشت دست داشته باشه. ولی خب خیلی زود مشخص شده که این زن یک ساید دیگه هم داره، یک دارک ساید که هیچ کس ازش خبر نداشت. قاعدتاً مثل بقیه اون مردهایی که دستگیر کردن، اونا هم همه پدر یا پدر بزرگ بودن. اونها هم همه 2 ساید داشتن تو زندگیشون. اون یکی زنی که دستگیر کردن اسمش الیزابت هانتر بود، یک خانم 34 ساله. راجب نقش دقیقش توی این پرونده هنوز اطلاعات زیادی منتشر نشده، فقط گفتن که توی یک اتفاقی در تاریخ 13 دیسمبر نقش داشته. اما اینکه اون اتفاق چی بوده و با اما چی کار کرده ما نمیدونیم. شاید جابجایی اما بوده، شاید درگیر برنامه ریزی برای نگه داشتن اما بوده. اما چیزی که مشخصه اینه که اون هم متهم شده به خطر انداختن سلامت یک کودک و مشارکت در نمایش جنسی که برای یک کودک زیر 17 سال اتفاق افتاده. خب اما هم زیر 17 سال بود دیگه. یعنی هر غلطی که می‌کرده به شکل چندش آوری درگیر یک کار کثیف بوده. شاید می‌خواسته محتواسازی جنسی بکنه از اما، نمیدونیم. و البته این 2 نفر هم همه چیز رو انکار میکنن. تا اینجای ماجرا تعداد بازداشتی‌ها شده 7 نفر. 7 تا انسان لنگ دراز کله پوک بالغ که به خاطر کارهایی که با یک دختر 14 ساله کردن با افتضاح ترین اتهاما روبروان. و متاسفانه هنوز ماجرا تموم نشده. چند روز بعد یه نفر دیگر رو هم دستگیر میکنن، یک پسر 20 ساله، پسری به اسم کوین مکدونالد. جرم کوین این بود که به اما داخل یک ماشین تعرض کرده بود. بعدش همین کوین بود که اما رو جلوی اون موتلی که عقب‌تر ازش صحبت کردیم ویدیو ازش در اومده بود اونجا پیاده کرده بود. و توی این خط زمانی که ما داریم حالا همه این دستگیری ها رو میگیم و پلیس هی داره آدم‌های مختلفی رو دستگیر میکنه، فرانک یهو توی تمام شبکه‌های اجتماعیش ساکت شده. دیگه مثل هر روز نمیاد آپدیت بده، نمیاد ویدیو بسازه، تقریبا هیچ پستی در مورد بازداشت‌ها یا جزئیات منتشر نمیکنه. فقط یه پست توی فیسبوک گذاشت با این جمله: اون چیزی که تو تاریکی انجام شده بالاخره با اومدن نور مشخص میشه. شاید حس کرده بود دیگه وقتشه که بیشتر حریم خصوصی خودش و دخترش رو حفظ کنه، چون الان اما توی مرکز مراقبت روانی مخصوص کودکان بستری شده بود و احتمالاً نیازی نمیدید که بخواد همه چیز رو علنی کنه و از طرفی هم شاید از سمت پلیس اجازه این کار رو نداشت، چون پلیس هنوزم داره آدم‌های دیگه‌ای رو دستگیر میکنه راجع به این پرونده. چند روز بعد در حالی که پلیس همچنان داره دنبال مظنون‌های دیگه میگرده و جزئیات زمانی رو تلاش دارن که کنار هم بچینن، یک اتفاق باور نکردنی دیگه میافته، چون یکی دیگه از آزاردهنده ترین لحظه های این پرونده تازه داره خودش رو نشون میده. بعد از نجات اما، دقت کنید، بعد از نجات اما، یعنی الان نجات پیدا کرده و توی یک مرکزی داره نگهداری میشه که بتونن سلامت روانش رو بهش دوباره برگردونن. یکی تو اون مرکز بهش حمله کرده. 5 فوریه یک کارمند 42 ساله، یک مرد 42 ساله توی اون مرکز سلامت روان دولتی به اسم دشان مکلین
دستگیر شد. چرا؟ به خاطر اینکه تلاش داشت تعرض کنه به اما. همون مرکزی که اما بعد از نجاتش قرار بود تحت مراقبت و درمان قرار بگیره و الان یک نفر میخواست بهش تعرض کنه. Like what the fuck؟ بابا ببرید بندازید دور اگر کارایشو بلد نیستید. اصلا سخت نیست. ببر بنداز دور. باور کنید انقدر آمار جرم و جنایت ها میاد پایین که اصلا دنیا گلستون میشه. از این اتفاق تصاویر هم ضبط شده از CCTV کامراها. این کارمند متهم شد به این که به بدن اما دست درازی کرده، لمسش کرده و حتی یه سری ویدیوی دیسکاستینگ دیگه هست که یه لحظه های یواشکی یه جا وایساده بوده و بدن برهنه اما رو دید میزده. حالا مشخص نیست توی چه موقعیتی، مثلا شاید اما داشته لباسش رو عوض میکرده یا در حالی که روی تخت خوابیده بوده یه قسمتی از بدنش مشخص بوده، نمیدونیم. ولی کار بسیار بیمارگونه‌ایه و واقعا باور کردنی نیست. این اتفاقا بعد از نجات اما افتاده. اما قرار بود اونجا احساس امنیت کنه توی اون مرکز، جایی که قرار بود توش درمان بشه و الان اون لوکیشن تبدیل شده بود به یک جایی که مجدد بهش آسیب وارد شه. یک روز بعد از این اتفاق یه نفر دیگه دستگیر شد. یک مرد 63 ساله به اسم رالف نولز. اتهام این آقای رالف هم برای حمله فیزیکی درجه 2، لمس اجباری و آسیب به سلامت کودک بود. همینطور یک زنی که با رالف زندگی میکرد به اسم ربکا، اون رو هم دستگیر کردن. حالا چرا؟ نه فقط به خاطر اینکه مثلا با رالف زندگی میکرده، نه، به خاطر اینکه از تمام کارهای رالف خبر داشته و نه تنها خبر داشته بلکه تاییدشون هم میکرده و خود این زن کسی بوده که به زور به اما مواد میداده و خب 2 تا دلیل داره دیگه مواد دادن توی چنین شرایطی. یک این که طرف از حالت خودش بی خود بشه، درست گفتم؟ نمیدونم، از اون حالت نرمالش در بیاد و کنترل کردنش راحت باشه و دلیل 2 این که اعتیاد پیدا کنه، یعنی به خاطر اون اعتیاده کمتر تلاش کنه که فرار کنه. روز بعدش 12مین نفر هم دستگیر شد و این شوخی نیست. قاچاق کودکان و زنان شوخی نیست. ببینید تا اینجا 12 نفر دستگیر شدن، 12 فرد بزرگسال که خانواده داشتن، زندگی اجتماعی معمولی داشتن، همسایه یکی بودن، کارمند یکی بودن، زن معتمدی بودن، مرد معتمدی بودن، قیافه هاشون همون صورت های معمولی بود که ما هر روز داریم دور و برمون میبینیم و ممکنه به خودمون بگیم اوکی اینم یک آدم معمولی دیگه است مثل بقیه مردم، او چه همسایه نایسی، وای چه فامیل خوبی. ولی در واقع همه اینا تو کار قاچاق انسان بودن. و آخرین نفری که پلیس دستگیر کرده و اسمش رو منتشر کرده، یک مرد 36 ساله‌ای به اسم دنیل سوتو. این آقای دنیل هم یکی از همون کسایی بوده که روی قایق چندین و چند بار آسیب رسونده به اما، ولی خب حالا مشخص نکردن که چه نوع آسیبی. هنوز خیلی چیزا مشخص نیست، ولی با همینایی که میدونیم، تا همین حدی که میدونیم، زنده موندن اما یک اتفاق باور نکردنیه. اما خب زنده موندنش به این معنا نیست که حالش هم کاملا خوبه و همه چیز براش تموم شده. اون چیزی که توی این 26 روز تحمل کرده قطعاً تا ابد باهاش میمونه. پلیس هنوزم نگفته که قرار کسای دیگه ای رو دستگیر بکنن یا نه، تموم شد. ولی همه این 12 نفر تا اینجا گفتن ما بیگناهیم. اوکی. و خب این به این معناست که باید کلی منتظر دادگاه و جلسه و اعتراف و حتی شاید معامله هایی بین این مجرمین و پلیس باشیم. مخصوصا اینکه بین همه این آدم ها کانکشن هست. ممکنه یکی بر علیه یکی دیگه حرف بزنه یا ممکنه یکی به خاطر اینکه کانکشنش به خطر نیفته دهنش رو ببنده. توی این پرونده همه چی از بیرون شاید شبیه این فیلم های سینمایی و هیجانی باشه، مثل همون فیلم تیکن که اول کیس گفتم. یک پدر قهرمان پاشو میذاره روی قایق، دخترش رو نجات میده و همه چی به خوبی تموم میشه. میدونید فیلم ها به ما تا همین حد نشون میدن، یک هپی اندینگ. طرف نجات پیدا میکنه، میره بیمارستان و همه هپیان و بعد اسم کارگردان و بازیگرا میاد. ولی واقعیت اینه که اون قسمت نجات فقط یک فاز ماجراست و اینجور اتفاقا پایان خوشی ندارن. چیزی که اما و امثال اما از سر میگذرونن انقدر تاریک و دردناکه که هیچ
قهرمانی نمیتونه با هیچ کاری پاکش کنه. و چیزی که ترسناکترش میکنه اینه که 12 انسان واقعی توی همین دنیای واقعی، یعنی این پرونده فیلم نیست، این کارا رو با یک دختر بچه کردن و دستگیر شدن، اما هزاران هزار انسان کثیف دیگه هنوز دارن این کارها رو میکنن، حتی شاید بدتر، حتی شاید شیطانی تر، و هنوز هم دستگیر نشدن. اگر که حوصله گپ های آخر پرونده رو ندارید، تشکر میکنم ازتون که تا همینجا هم همراه بودید. ممنون بابت تمام حمایت ها و ساپورتاتون. ممنون بابت کامنت های خفنی که میذارید. اگر هنوز به جمع ما اضافه نشدید، میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید. یادتون باشه که ویدیو رو لایک کنید. یادتون باشه حتما برام کامنت بذارید. امیدوارم صحیح و سالم تو پرونده های بعدی ببینمتون. خب، گاسیپ این کیس. واقعا یه چیزی توی این کیس هست که مو به تن آدم سیخ میکنه. اونم اون موقعی که قایقه فقط چند دقیقه فاصله داشت تا زمانی که حرکت کنه و فرانک رسید. اگه فرانک فقط چند دقیقه دیرتر میرسید، شاید هیچ وقت never ever دخترش رو نمیدید. فکر کردن به این موضوع برای منی که فقط دارم تعریف میکنم و اما دختر من نیست، مثلا چه میدونم فامیل من نیست، هیچ حس خاصی بهش ندارم، سنگینه. چه برسه برای یک پدری مثل فرانک که خودش با چشمهای خودش میدید که دخترش زنده است، هی اخبار بد راجبش میخوند، مردم اذیت میکردنش، له شده بود، شکسته بود، آسیب دیده بود، میدونست دخترش تنها یه جا گیر کرده. و خب خیلی لذت بخش بود که پدرش نجاتش داد. درسته پلیس ها چند دقیقه دیگه رسیدن، ولی خب بازم دیر رسیدین دیگه. با اون حس قوی که داشت، با اعتماد به یک رندم کال، با نترسیدن از قانون، با ندیده گرفتن ترس هاش، وای نستاد این پا اون پا کنه، حالا من یهو وارد قایق یه نفر نشم. اما در کنارش یک حقیقت تلخی وجود داره و اونم اینه که همه اون آدم‌های کثیف obviously دستگیر نشدن. هنوز احتمال داره یکی یا چند تا یا حتی یک شبکه بسیار وسیع‌تر و گسترده‌تر پشت این ماجرا باشه. امیدوارم که این پرونده فقط یک شروع باشه برای باز شدن یک گره خیلی خیلی عمیق توی دنیای کثیف قاچاق و کودک آزاری. چون سوالی که بر آدم پیش میاد اینه که چند تا امای دیگه توی این دنیا هرگز پیدا نشدن؟ چند تاشون هنوز توی قایق موندن؟ چند تاشون هنوز توی خونه ها حبسن؟ چند تاشون به جای اینکه نجات پیدا کنن، بدن بیجونشون پرت شده توی آب؟ چند تا امای دیگه فراموش شدن، حذف شدن از این دنیا؟ توی این پرونده همه چی همونقدر که نجات اما رو قشنگ کرده و واقعا شبیه یک فیلم بود، همونقدر هم تلخ، واقعی و دردناک بود. پرونده امروز نشون میده که دنیا چقدر میتونه تاریک باشه. و نکته ناراحت کننده دیگه برای من اینه که گفتیم کل اون 12 نفر ادعای بیگناهی کردن و حالا سوای کش اومدن محاکمه ها و دادگاه ها، چون هر کدومشون جداگونه باید براشون دادگاه برگزار شه. این به کنار، این که دوباره تمام این دردها و خاطرات گوه باید برای اما و خانواده‌اش تکرار بشن و زخم‌هاش تازه بشن، این واقعا اذیت کننده است. یعنی حتی منی که قرار نیست تو دادگاه‌ها شرکت کنم بهش فکر می‌کنم تپش قلب میگیرم، استرس میگیرم. حالا رفقا، چون این چندمین پرونده‌ایه که پام جا نمیشه اوکی شد. لنگای دراز من مناسب این فضا نیست. anyway داشتم بهتون میگفتم چون این چندمین پرونده‌ایه که ما توی این چنل داریم کاور میکنیم که راجع به قاچاق انسان، کودکان و اینا هست، لازم میدونم که چند تا نکته رو بگم برای بالا رفتن آگاهیتون. چون خیلی از شماها کودک دارید، خیلی از شماها جوون هستید، خیلی هاتون عزیزانی دارید که اگر آگاه باشید میتونید از خودتون و عزیزانتون بهتر و بیشتر مراقبت کنید. قاچاق انسان فقط رو بودن نیست و اغلب با فریب دادن اون شخص شروع میشه. خیلی ها فکر میکنن که قربانی ها دزدیده میشن، مثل کیس امروز که اما رو دقیقاً از جلوی خونش دزدیدن. ولی واقعیت اینه که اکثراً با وعده کار، عشق، مهاجرت و یا حتی دوستی‌ها و روابط مختلف جذب میشن. قاچاقچی‌ها دقیقاً میدونن که قربانی هاشون چی کم دارن و میان همون کمبودی که تو زندگی اون آدم هست رو بهشون وعده میدن. مورد بعدی که خیلی پشم ریزونه
اینه که قاچاقچی‌ها بیشتر اوقات آشنا هستن. توی خیلی از کیس ها بر اساس تحقیقات FBI آدم رو با یک دوست، فامیل، معلم، همسایه و یا حتی عضوی از خانواده است. برخلاف تصور کلیشه‌ای که قاچاقچی غریبه است و یهو از آسمون تاپ که میفته رو زمین نازل میشه، بیشتر قربانی ها از طرف کسی که بهش تراست داشتن فریب میخورن. سن بیشتر قربانی ها زیر 18 ساله و این واقعا دردناکه. بیش از 50% از قربانی های قاچاق جنسی توی دنیا شامل کودکان هستن. بعضی کشورها، در پرانتز بگم حتی کشورهای پیشرفته، گزارش هایی دارن از کودک هایی که 10 یا 12 سالشونه و قاچاق براشون اتفاق افتاده. مورد بعدی که میخوام بهتون بگم و میبینی هر کدوم این موارد که من داشتم تحقیق میکردم واقعا برام خیلی عجیب بود، اینه که قاچاق انسان یکی از پردرآمدترین جرایم دنیاست. اولیش قاچاق مواد مخدره، بعدش قاچاق اسلحه است و بعدش قاچاق انسان که سومین تجارت غیر قانونی پرسوده در کل این دنیا. یعنی گه زدید به کره زمین آدمی زاد. اما تفاوتش با بقیه اینه که انسانها رو توی این تجارت بارها و بارها میفروشن و ازش استفاده میکنن. درسته توی قاچاق مواد مخدر و یا حتی اسلحه با این اشیا انسانها آسیب میبینن و یا میمیرن، اما توی قاچاق انسان رسما انسان رو مثل یک کالا میدونن. مورد بعدی که میخوام بهتون بگم و توی کیس اسم کیس اون دختره چی بود؟ وایسید با پیداش کنم، الان میره رو مخم. کارلا، پرونده 152. من این موردی که الان میخوام بهتون بگم و توی پرونده کارلا هم بهتون گفته بودم. قربانی ها معمولاً هیچ وقت خودشون رو قربانی نمیدونن. خیلی از قربانی ها به خاطر تهدید، شیم یا برین واشی که براشون انجام میشه باور میکنن که خودشون خواستن که توی این شرایط قرار بگیرن و یا اگرم خودشون نخواستن مستحق این شرایط و این زندگی هم. و برای همینه که خیلی هاشون فرار نمیکنن و یا حتی دنبال کمک نمیرن. اینترنت و سوشال میدیا زمین بازی اصلی قاچاقچی هاست. قاچاقچی ها خیلی حرفه‌ای از اپ ها، چت روم ها، بازی های آنلاین و یا حتی پلتفرم های معروف برای پیدا کردن و شکار کردن قربانی هاشون استفاده میکنن. مخصوصا بین نوجوان ها، مخصوصا راجع به قربانی های نوجوان. بعضی از این باند ها سازمان یافته و اینترنشنال هستن. نتورک هایی وجود دارن که از کشوری به یک کشور دیگه آدم جابجا میکنن. خیلی راحت از مدارک جعلی استفاده میکنن، قربانی‌ها رو از یک کشور به یک کشور دیگه منتقل میکنن، چرا که پیگیریشون سخت‌تر بشه. و اینو داشته باشید، قربانی‌ها ممکنه جلوی چشم ما باشن ولی ما نفهمیم. خیلی‌ها که توی هتل‌ها، توی فست فودها، توی کارگاه‌های زیرزمینی یا حتی سالن‌های زیبایی کار میکنن ممکنه قربانی قاچاق باشن، اما چون اغلب ساکتن، چون نگاه نمی کنن تو چشم کسی یا تحت فشار و تهدید زیادی هستن، ما متوجه این موضوع نمیشیم. خیلی وقتها توی بعضی از کشورها پلیس یا قانون به قربانی ها مثل مجرم نگاه میکنه و بله، توی بعضی از کشورها زنی که از قاچاق جنسی نجات پیدا کرده باشه ممکنه به خاطر اون چی میگم بهش، مثلا فحشا یا اقامت غیر قانونی زندانی بشه و این واقعا یک لایه عمیقی از ظلم به قربانیه. و مورد آخری که به نظرم جالب اومد براتون تعریف کنم و راجع به تمام کیس های افرادی که از قاچاق جون سالم به در میبرن صدق میکنه، اینه که نجات پایان ماجرا نیست براشون، بلکه تازه شروعشه. کسی که از قاچاق نجات پیدا میکنه باید با تروماهای روانی، آسیب‌های شدید جسمی، سوء تغذیه، PTSD، اعتماد از دست رفته، اعتیادی که اکثرا درگیرش میشن توسط اون شخص قاچاقچی و خیلی وقتها با قضاوت اطرافیان دست و پنجه نرم کنن. و هر کدوم از این مواردی که گفتم یه دونش به تنهایی میتونه فیل رو از پا بندازه. درمان براشون بسیار طولانیه، سخته و پر از آپ اند داون. امیدوارم که هیچ وقت
هیچ کدوممون درگیر چنین مسائلی نشیم، چه خودمون چه عزیزانمون. ولی صحبت راجع به این چیزا مهمه، به خاطر اینکه ما باید اطلاعات عمومیمون رو ببریم بالا، ما باید سطح فرهنگ و شعورمون رو ببریم بالا، دانشمون رو، آگاهیمون رو ببریم بالا، چون هر چقدر توی یک چیزی آگاهیمون بالاتر باشه، بهتر و درست‌تر میتونیم با اون موضوع مقابله کنیم. اینم از پرونده امروز. چارلی اونجا خوابیده داره خرافوف میکنه و اینکه مبلای بنده نمیخواد دستم برسه. من مبلامو از دانمارک سفارش دادم و خب طبیعتاً این رو میدونستم که ممکنه بالاخره طول بکشه تا دستم بیاد. آخرین باری که چک کردم توی سایت داشتم ترکینگ آیدی و اینا رو به اصطلاح ترک میکردم، زده بود 20 خورده روز دیگه میرسه. حالا لیتس سی. خسته شدم، دلم مبلامو میخواد. با ذوق و شوق من اونا رو گرفتم. اینجوری بشینم روش لم بدم براتون پرونده تعریف کنم. چند روز پیش یکی تو کامنت ها ازم پرسیده بود که تو از ساعت چند پرونده ها تو ریکورد میکنی؟ یعنی مثلا براش جالب بود که بدون خب تو روز ریکورد میکنم، تو شب میکنم و اینا. بعد گفتم شاید برای خیلیتون جالب باشه، بذار بیام تو ویدیو بهتون بگم. بنده یک عدد خروس سحرخیزم. روزهایی که ریکورد دارم یا حالا حتی یک میتینگ مهمی دارم یا یک کار کلا مهمی دارم، از ساعت 5 الی 5:30 صبح پا میشم. بین حالا نیم ساعت تا 1 ساعت به زمان نیاز دارم که مغزم بیاد بالا، اون کافی اول صبحمو بخورم و یه سیگاری بکشم و بعد دوباره یه چایی بخورم چون میتونید بالاخره ما ایرانیم این چاییه با همیشه باشه. بعد میشینم به ریکورد کردن کله سحر دیگه تا هر وقت که تموم شه. البته لابلاش هم خب صبحونه میخورم دیگه چون نمیشه، گشنه میشم، میدونید میمیرم از گشنگی. ولی خب این همیشه نیست. مثلا بعضی وقتها بر اساس برنامه هام یا اگر خواب بمونم مثلا ریکوردم میشه ظهر. بعضی وقتا ریکورد انقدر طولانی میشه که دیگه باید لابلاش من یه گپی بدم برم نهار بخورم. بعضی مواقع نادر هم پیش اومده که من تازه بعد از ظهر نشستم ریکورد کردم. آره اینم مدل تایمینگ ریکورد کردن. من کلا موجود عجیبی ام. ببینید من هم عاشق صبح‌ها و روزم، عاشق اون آفتاب اول صبحی که در میاد، البته اگر آفتاب ما ببینیم. از اون طرف عاشق تایم شبم. کلا زندگی رو دوست دارم. امید به زندگیم بالاست. دمتون گرم تا اینجا همراه بودید. من برم، امروز روز ورزشمه، باید برم باشگاه که دیگه دیرم هم نشه. یعنی ولم کنین همین جوری میشینم واسهتون ریکورد میکنم، حرف میزنم، ولی خب دیگه همه حرفا رو هم به جا نزنم دیگه. باشه تو پرونده‌های بعدی مراقب خودتون باشید. به زودی با یک کیس دیگه میام سراغتون. فعلا